مسئله دعواهای جنایی اینجا نیست، چون میگه به هر حال هر کس که عامل جمهوری اسلامی نباشه تا الان استقلال من براش ثابت شده. اونایی که منو میشناسن و کارهای من رو دنبال میکنن بمانن، اونا وضعیتشون مشخصه. ولی کسانی هم که در این مدت من رو نمیشناختن و در طول این که رو برای دوست با من آشنا شدن، اگر یه سنخیتی با رژیم نداشته باشن قطعا استقلال من رو الان تایید همشون میکنن و میدونن که من رو با هیچ چسبی، یعنی شما قوی ترین چسبی هم که توی انگلیس الان درست شده، با هیچ چسبی به هیچ سازمان و گروه و فرد جایی نمیشه بست. من یه آدم فراجناحی بودم، هستم و خواهم بود. فردایی هم که ایران آزاد بشه ممکن اصلا شما هیچ کنید مثلا نبینید، چون اینقدر برنامه دارم واسه زندگی و واسه کارهایی که در سر دارم، نه واسه زندگی شخصی، واسه بهتر کردن جامعه، ولی نه در سیاست، چون سیاست اصلا به ما نمیخوره. به خاطر همینم همیشه فراجناحی بودم، توی جای خاصی قرار اینجا. بنابراین اگر ما یک فراخانی بدیم که اون فقط باید از سمت خودم بدیم، اگر ما یه فراخانی بدیم اون دیگه مسئله این نیست که من عضو این هستم و عضو اون نیستم و اینها. شما یا مخالف جمهوری اسلامی هستیم یک، یا نیست. این اولین مسئله. دوم، شما موافق در لیست تروریستی قرار دادن سپاه پاسداران هستی؟ اگر هستی در این میدون حضور داری، فرقی هم نمی کنه کی باشی، من به شخص خاک پای همه شما هستم. دیگه اون روز ما با یک هدف مشخص وارد میدون بشیم. من اینجا 45 روز افتادم اینجا، اون روزی رو که من ممکنه با به نتیجه برسم که اعلام کنم نمیدونم چه روزی خواهد، و آیا من اصلا قادر خواهم بود صحبت کنم اون روز یا نبود یا نباشم یا هر چیزی. ولی اون روز فقط ما دنبال یه خواسته، این که اینجا بگیم این خواسته ای رو که این آقا با این حمایت اومده و اعلام کرده و از شما خواسته، یک پشتوانه عظیم داره. خواسته این آقا تنها نیست، این مسئله شخصی نیست، این اون مسئله است که بکنم جواب شما رو بده. به هر حال این مسیر داریم قدم به قدم با هم پیش میریم، ولی آن چیزی که مهمه عزیزان برنامه ریزی، جنگ برنامه ریزی میخواد. ما بدون برنامه نمیتونیم. بچه ها توی ایران دارن برنامه ریزی میکنن، دارن کار میکنن، میبینید یه دفعه در یک شب دوست شب پیش بود به یاد عزیز و شهیدمون یه دفعه میبینید اینا فکر نکنید یک دفعه اتفاق میفته، اینا در زیر زمین ها داره برنامه ریزی. ما در یک انقلاب برنامه ریزی میخواد، روی هدف پیش میرن، روی قدم به قدم، قدم به قدم. در این مرحله خیلی از من میخوان نگران سلامتی دیگه، من اینجا که کار شخصی نیست، میدونم عشق رو و محبت رو من درک میکنم و بیشترین فشارها هم از این خانواده نزدیک خودم، البته بجز همسرم. همسر من از ثانیه‌ای که من تصمیم رو گرفتم با من زندگی کرده و بزرگ من رو میدونه، با منم بودت رو میدونم، از من جلوتر، سه قدم قطعی از من جلوتر در این مسئله. ولی من هم فشار بسیار زیاد میدونم از سوی خانواده نزدیکان رو دارم، ولی باید اونم آرام باشم علاوه در این مسئله. ولی این یک کار شخصی نیست،
صحبت 80 سرنوشت 88 میلیون آدم اونجا و میلیون ها آدم در خارج از ایران آینده کشور آینده جهان مسئله در اون کشور نیست اینجا یعنی این رژیم وضعیت جهانی رو داره برم به همین دلیل یک کار بزرگ رو ما کار قدم گذاشتیم باید با برنامه ریزی باشه باید با اتحادمون باشه اونا در ایران دارن کار خودشون در این مرحله از مبارزه در خارج از کشور این نظر من البته ممکنه خیلی بهش انتقاد داشته باشه مهمترین کار که در اولویت الان در لیست تروریستی قرار دادن سپاه پاسداران و به همین دلیل هم از من خودم رو توی شرایط گذاشتم من آدم رادیکالی نبودم ولی اینی که بیام که اعتصاب قضا یک بخش ماجراست شما 45 روز بیایی در خیابون زندگی بکنی اونم در این وضعیتی که ما در این الان سه روز خوب هوا اینجا برد نیست از وضعیت اینجا این خودش یه وضعیت دیگر است ولی من به این دلیل خودم و اطرافیانم رو در این وضعیت قرار دادم چون میدونم این مهمترین بخش از مبارزه در این فاز و اون هم در کجا؟ در اینجا در این که انگلستان چون شما میدونید وقتی که ما این قفل رو در اینجا باز کنیم 27 کشور اتحادیه اروپا و کشورهایی که زیر اونها قطع به یقین این مسیر رو با سرعت دنبال و همین دلیل ما باید هدف رو جلوم بذاریم و به سمت این بریم از واکنش های اینا من برای شما میگم چشم ببینید روزی که 45 روز پیش که من اومدم اینجا رو بگیم چادو من با همین چادو حالا اینجا با این پرچم و درفشم اومدم اینجا چیزی نبود اینجا اینا هم این وقتایی با ما خردیدن چون گفت یکی از دوستان اومد شب دوم منو ببینه بهش گفته بود که یه هفته دیگه گرسنه‌اش میشه خسته میشه بلندش میره ولی به هر حال بعد 25 روز گفته بود نه که این یه ذره وضعیتش هم اینا سر کلهشون بعد از 20 روز 22 روز پیدا شد دیدارها شروع شد در روز 26 برای اولین بار این حرکت در مجلس انگلستان به رسمیت شناخته شد و رئیس کمیته روابط خارجی مجلس از نماینده دولت یعنی وزیر امنیت که آقای تاپتگنهاد بود خواست که آیا کسی هست که بره وحید رو که اون روز 26 روز چند سال قبل از سال تحمیله بره ببینه که آقای تاپتگنهاد هم وزیر امنیت گفت آره من خوشحال میشم که برم اون رو ببینم هر کسی هم از دولت که میخواد بره این رو ببینه مثل من خطر سپاه رو احساس میکنه با من یک ساعت بعد خانم ایشاکی از یعنی مسئول کمیته روابط خارجی که این صحبت رو کرده بود خودش اومد با اینکه این بارون هم می اومد ولی حدود یک ساعت و نیم اینجا ایستاد میتونست بیاد اینجا 10 دقیقه بیسته و بره ولی یک ساعت و نیم ایستاد دو روز بعد رئیس مجلس لیدر آف ده هاوس خانم پنی موردن دوباره این مسئله رو در مجلس صحبتش رو کرد بالا آورد و یکی دو بار دیگه هم دیگه اونا خیلی توسط نمایندگان ولی دوتا بود یکیشون رئیس مجلس بود و یکی هم رئیس کمیته روابط خارجی این طول کشید تا روز 33 که من اولین ملاقات رسمی رو با دولت داشتم یعنی با وزیر امنیت آقای تامتونگن ها که من کل ملاقات ما 20 دقیقه طول کشید منم بعد از یه رو بهش گفتم فایده نداره من تا اینجا با هم صحبت کنم چون تو هم موضعت مثل موضع من پیام من رو بگم واسه آقای نخوص مزه و با اون بگو اینجا من تکون نمیخورم تا این مسئله انجام شد این گذشت تا روز 42 ملاقات ها و پیام های غیر رسمی زیاد بود بخاطر همین هم من شما دیدید در پیام ها دائما میگم ملاقات رسمی در ستانامه یعنی که
با خسرو نوشتن گفتن ما ملاقات رسمی میخوام، نه چیزایی که مثلا گفته بشه. خب البته ما هم که رازداری اون چیزی که من گفته میشه رو انجام میدیم، اگر کسی بخواد که صحبت نکنیم و عکس نگیریم قطعا همون انجام میشه، چون این پروتکل ها رو بهش معتبره. و ولی در روز 42 یعنی 3 روز پیش بود، رئیس کمیته روابط خارجی مجلس یعنی خود خانم ریشاکنز یکی از این اخباری رو که رسانه های انگلیسی در مورد من زده بودن توییت کرد و بالاش یه مطلبی رو نوشت. این بعد از 42 روز اتفاق نوشت که وحید بهشتی با اون استمراری که در استقامتش داره صداش رو آنچنان بالا برده اینجا که برای ما همه کاملا آشکار و شفاف کرده، ما نباید با اقدامات تروریستی، گروگانگیری، آدم ربایی و رادیکالایزیشن سپاه پاسداران اینجا بسازیم. وزیرش نوشت ما باید اینها رو در لیست قرار بدیم و اسلامی سنتراشون هم اینجا ببریم. این بعد از 42 روز اتفاق افتاد، یعنی اصلا اگر ما محکم داریم